به نام خدا. با پارت دوم آموزش راه اندازی پاور بی آی ریپورت سرور در خدمتتون هستیم. من مجدد وارد سرور میشم. حالا با توجه به اینکه انشالله دانلود هامون تمام شده باشه، ما مراحل کار رو پیش بریم. این نکته هم عرض بکنم که حالا با توجه به اینکه فایل هایی که دانلود کردیم از نوع پسوند رر هستن و زیپ شده هستن و نرم افزار وینرر هم داخل سرور حالا برای سهولت کارمون کپی کردم و برای اینکه بتونیم فایل ها رو اکسترکت کنیم. من شروع به نصبش میکنم. خیلی خوب. برای شروع لازم هستش که ما فایل هایی که دانلود کردیم رو اکسترکت کنیم. من ابتدا فایل SQL سرور رو اکسترکت میکنم. حالا با توجه به اینکه از سایت صاف 98 دانلود شد، پسورد اونم آدرس و URL سایت صاف 98 هستش و من اون رو وارد میکنم. حین اینکه SQL اکسترکت میشه، من فایل نرم افزار پاور بی آی هم اکسترکتش رو انجام بدم. خیلی خوب. برای شروع نرم افزار SQL رو باید نصب بکنیم. همونطور که منوی فایل ایزو هستش که ما باید این داخل سرور ماونت کنیم و با فشردن کلید ستاپ وارد مرحله نصب SQL سرور بشیم. تنظیمات SQL تغییرات زیادی لازم نیست بدین و با همون تغییرات دیفالت باید رو سرور نصب بشه برای کار ما و حالا به ترتیب پیش میریم. برای شروع نصب وارد قسمت اینستالیشن و گزینه نیو SQL سرور استندالون اینستالیشن میشیم. توی مرحله که داریم مشاهده میکنه حالا لازم هستش که لایسنس SQL رو وارد کنیم. حالا چون با توجه به اینکه این SQL ما کرک شده هستش، پس پروداکت کی کرک شده داخلش تایپ شده هستش و ما میتونیم بگیم که این لایسنس رو برای زیر مجموعه هم استفاده بکنه. از گزینه نکست ما کلیک میکنیم، وارد مرحله بعد میشیم. در مرحله باید حالا طبق قوانینی که داره ما را مطالعه و تایید بکنیم. و باز هم نکست، نیازی به آپدیت نداریم. خب توی مرحله مواردی که نیاز هست قبل از شروع نصب فعال باشه نیاز سنجی میشه و توجه به اینکه حالا میبینیم مواردی که چک شده، ما توی ریسولت فایروال مشکل داریم. برای اینکه به مشکل نخوریم من فایروال ویندوز رو غیر فعال میکنم. وارد قسمت سکیوریتی میشیم، ویندوز سکیوریتی.
با وارد شدن قسمت فایروال دامین نتورک، پریوت نتورک و پابلیک نتورک داریم. حالا موردی که اکتیو هستش پریوت نتورک هستش. من حالا با توجه به اینکه بعدا میخوایم روی اینترنت هم پاور بی آی رو رندر کنیم، هر سه مورد رو غیر فعال میکنیم. خیلی مجدد چک دوباره رو یا امری ران رو ما میزنیم و مواردی که بررسی شد سریع از اون مرحله با اینکه تایید شد گذر کردیم. توی این مرحله حالا میتونید یه سری موارد انتخاب بکنیم و برای اینکه حالا بعدا به مشکل نخوریم از گزینه سلکت آل استفاده میکنیم که کلی امکانات اسکوئل سرور رو در اختیارمون قرار بده. با فشردن کلید نکست وارد مرحله بعد میشیم. توی این مرحله حالا میشه اینستنس های مختلفی انتخاب کرد که لازم نیست تغییرش بدیم و از این مرحله هم گذر میکنیم. اینجا لازم به تغییری نیست، ما همینطور مراحل رو با نکست کردن میتونیم سپری کنیم. در این مرحله شما باید دسترسی به اسکوئل سرور رو تعیین بکنید. حالا میتونین با فشردن کلید اد یوزر جداگانه تعریف کنین، میتونین با فشردن کلید اد کارنت یوزر همین یوزر جاری ویندوز رو به سیستم به نرم افزار SQL معرفی بکنین که برای اتنتیکیت کردن از این یوزر استفاده بکنین. البته حالتهای مختلف هم داره که میتونیم استفاده کنیم. برای کار ما صرفا همین کارنت یوزر کافیه. در این مرحله هم همونطور کارنت یوزر رو انتخاب میکنیم و کلید نکست رو فشار میدیم. باز هم کلید نکست و با فشردن کلید اینستال نرم افزار اسکوئل شروع به نصب خواهد کرد. خب با توجه به اینکه تایم نصب اسکیول سروری کم زمان بر هستش، من ویدیو رو استاپ میکنم و بعد از پایان نصب در خدمتتون هستم. خب همونطور که مشاهده میکنین مراحل نصب اسکیول سرور به پایان رسید و با تایید کلید گزینه اوکی و پس از اون هم با فشردن کلید کلاس ما از مراحل نصب نرم افزار SQL خارج میشیم. الان نرم افزار SQL سرور روی سرور ما نصب شده و احتیاج به نصب نرم افزار منیجمنتش نیست و صرفاً برای این نصب میشه SQL که داده هایی که در داشبورد ما هستش بتونه روی سرور بنشینه و ذخیره بشه. بعد از اینکه نرم افزار SQL نصب شد، خب الان نوبت به نصب نرم افزار پاور بی آی ریپورت سرور رسیده. با وارد شدن به پوشه اون و کلیک بر روی اینستالر نرم افزار ما شروع میکنیم به نصب کردن. فقط نکته که باید قبلش متذکر بشم این هستش که نسخه ریپورت سرور نیازمند کرک یا سریالش هستش
من به این جهت از سایت میکروسافت دانلود نکردم که نیاز داشتیم لایسنسش از سایت میکروسافت نمیتونستیم تهیه بکنیم. من از سایت صاف 98 دانلود کردیم که نسخه هستش که همراه با سریالش هستش دیگه. گفتیم یک تیر و دونشون باشه. خب شروع میکنیم انشاءالله نصب رو. من کلیک بکنم روی اینستالر نرم افزار و همچنین این پسورد رو من انتخاب میکنم و کپی میکنم که توی کلیپ بورد ویندوز ذخیره بشه. خب همونطور که میبینین مرحله اول نصب نرم افزار ریپورت سرور رو مشاهده میکنین. با کلیک روی گزینه اینستال پاور بی آی ریپورت سرور وارد مرحله تایید لایسنس میشیم با انتخاب گزینه Enter the product key. ما اون پسوردی که اونجا کپی کردیم رو حالا یا با کلیک راست کردن و گزینه پیست و یا با کلید ترکیبی کنترل وی میتونیم اون پسوردی که کپی کردیم از فایل لایسنس رو اینجا پیست کنیم. با فشردن کلید نکست وارد مرحله بعد میشیم. در اینجا باید قوانین تایید بشه که اون هم تایید میکنیم و نکست و پس از این شروع به با نکست کردن شروع به نصب نرم افزار پاور بی آی روی سرور میکنه و پس از اون بعد از اینکه نرم افزار نصب شد لازم هستش که یک سری کانفیگ هایی رو روی نرم افزار انجام بدیم که بتونیم به نرم افزار متصل بشیم و داشبورد خودمون رو روی اون آپلود بکنیم. البته این نکته هم باید مد نظر داشته باشیم که حین نصب نرم افزار پاور بی آی ریپورت سرور لازم هستش که سرورتون دسترسی به اینترنت رو داشته باشه که بتونه ماژول های .NET فریمورک و ویژوال رو به صورت خودکار حین نصب دانلود و اینستال بکنه. حالا من این تایم رو استاپ میکنم و بعد از اینکه مراحل نصب پاور بی آی این مرحله از نصبش به پایان رسید مجدد در خدمتتون خواهم بود. خب با توجه به اینکه این مرحله نصبمونم به پایان رسید، فکر کنم در حدود یک نیم ساعتی زمان برد و نصب نرم افزار پاور بی آی مون به پایان رسید. برای اینکه این نرم افزار به روی ویندوز کاملا ریجیستر بشه نیاز هستش که یک بار عملیات ریستارت انجام بشه که ما بدون قبل از اینکه کانفیگ انجام بدیم این ریستارت رو انجام میدیم که نرم افزار به خوبی در روی ویندوز فعال و ریجیستر بشه. خب من دکمه ریستارت رو میزنم و منتظر میمونیم که ماشینی که برای ریپورت سرور ساخته بودیم ریستارت بشه و مجدد ران بشه. خب من مجدد وارد ریموت دسکتاپ میشم چون ریستارت کردیم خارج شد. یه تایمی حالا برای اینکه ویندوز لود بشه ما صبر میکنیم و مجدد وارد ماشین خواهیم شد. خب من پسورد رو وارد کنم.
خب با ریستارت شدن ویندوز وارد گزینه منوی استارت میشیم و همونطور که اینجا مشاهده میکنین یه پوشه جدید به اسم میکروسافت پاور بی آی ریپورت سرور اینجا اضافه شده و یک تنظیمی به عنوان کانفیگوریشن منیجمنت اینجا هستش. ما وارد این قسمت قائم میشیم. من کلیک میکنم روش. خب صفحه اول تنظیمات پاور بی آی ریپورت سرور به این نحو هستش که میخواد اون سیستمی که میخواد روی اون رجیستر بشه رو بهش معرفی بکنین. ما همین لوکال سیستمی که راه اندازی کردیم رو به عنوان سرور میخوایم بهش معرفی بکنیم. این سرور نیمی که اینجا مشاهده میکنین اسم کامپیوتر ما، اسم ویندوز ما در شبکه لوکال هستش و حالا در صورتی که نیاز داشته باشین که این اسم رو تغییر بدیم لازم هستش که با کلیک راست کردن روی مای کامپیوتر گزینه پروپرتیز و وارد شدن به قسمت ادوانسد سیستم ستینگ در قسمت کامپیوتر نیم و همچنین قسمت چنج کامپیوتر نیم خودمون رو تغییر بدیم. حالا من برای اینکه این کار هم عملی انجام داده باشیم نام سیستم رو تغییر میدم به پاور بی آی سرور. خب توجه داشته باشین که با تغییر نام سیستم عاملتون، تغییر نام کامپیوتر نیمتون لازم هستش که ویندوز مجدد ریستارت بشه. حالا من این رو تایید میکنم و با فشردن اوکی، فشردن دکمه کلوز از من میخوادش که سیستم رو ریستارت بکنم یا برای بعد به این کار رو موکول بکنم. خب من برای اینکه میخوایم مراحلمون درست پیش بره و با کامپیوتر نیممون مچ باشه از صفحه کانفیگ خارج میشم و روی دکمه ریستارت ناو کلیک میکنم که سیستم عاملمون مجدد راه اندازی بشه و با کامپیوتر نیم جدید که پاور بی آی سرور بود و بهش معرفی کرده بودیم ران بشه و ما تنظیمات ریپورت سرور رو با کامپیوتر نیم جدیدمون پیش ببریم. خب مجدد من با وارد شدم به ریموت دسکتاپ و وارد کردن رمز ماشین وارد اون میشه. خب من سرور منیجر رو میبندم. خب مجدد با کلیک کردن روی منوی استارت گزینه میکروسافت پاور بی آی ریپورت سرور من گزینه ریپورت سرور کانفیگوریشن منیجمنت رو کلیک میکنم. این صفحه تنظیمات نرم افزار ریپورت سرور هستش و این اروری که الان داره مشاهده میکنیم هم نمیدونم از چی اومد، من شاید از خود ویندوز باشه. ما وارد تنظیمات
پاور بی آی ریپورت سرور شدیم. توی این مرحله لازم هستش که این کامپیوتری که ما به عنوان سرور میخوایم راه اندازی و کانفیگ بکنیم رو تایید بکنیم. به صورت پیش‌فرض سیستم لوکال ما رو میشناسه و با کلیک کردن روی گزینه کانکت میتونیم پاور بی آی رو به سیستم عاملمون متصل بکنیم. این تایم یه مقداری تایم میبره و همونطور که مشاهده میکنین اینجا میتونیم یه سری اطلاعات رو از سرور کنونی خودمون که به نمایش گذاشته مشاهده بکنیم. ابتدا برای اینکه بتونیم سرور رو کانفیگ بکنیم یک سری پارامتر حالا سمت چپ داریم، مثل سرور اکانت، وب سرویس URL یا دیتابیس یا همینطور وب پورتال URL و همچنین انکریپشن کی هایی که داره. برای شروع من وارد قسمت سرور وب سرویس URL میشم. این قسمتی که مشاهده میکنین ویرچوال دایرکتوری به صورت پیش‌فرض به اسم ریپورت سرور هستش و این اسم میتونید شما تغییر بدید. من این اسم به اسم ریپورت سرور تست، حالا تست هم نه، مثلا گروپ 4 تغییر میدم. این قسمت که IP آدرس هستش برای سیستم عاملایی که IP استاتیک اونا مستقیما روی سرور پیاده سازی میشه اینجا انتخابش کرد که سرور روی فلان IP ران بشه و حالا ما چیزی انتخاب نمی کنیم، آل اساین انتخاب میکنیم که هر کلی IP هایی که روی سیستم هستش ریپورت سرور روی اونا ران بشه. یه پورت اتصال هم داریم که روی پروتکل TCP رو پورت 80 پیش‌فرض کانفیگ شده. ما این پورت ها به جهت امنیت باید تغییرش بدیم. حالا من به عنوان تغییر اون رو به مثلا پورت 8842 تغییر میدم. اگر لایسنس سرتیفیکیت HTTPS یا SSL هم داشته باشین اینجا میتونین ایمپورت کنین. حالا چون ما همچین لایسنسی نداریم لازم هم نیست، از این مرحله گذر میکنیم. با فشردن کلید اپلای کانفیگ های ما روی سرور سیو میشه. خب همونطور که در قسمت URLs دارید مشاهده میکنید با پروتکل HTTP و دامین نیمش شده کامپیوتر نیم ما که در ابتدای کار تغییر دادیم، من به همین جهت تغییرش دادم و دو نقطه پورتی که اینجا تعریف کردیم برای پروتکل TCP و اسلش ریپورت سرور گروپ 4، همین اسمی که اینجا تغییر دادیم. پس این چند تا پارامتر URL ما رو تشکیل دادن تا الان. برای گام بعدی باید وارد گزینه وب پورتال URL بشیم. در منوی وب پورتال URL یه دنباله آدرس ما عموما ریپورتس به صورت پیش‌فرض دیفالت تعیین شده. حالا ما تغییرش نمیدیم، فقط یک برای اینکه نرم افزار با تنظیمات پیش‌فرض ران نمیشه ما یکی از حروف این اسم رو، حالا ریپورت من به ریپورت تغییر میدم و اپلای رو فشار میدم. توجه داشته باشین که اگر این حرف رو حالا یا این نام رو تغییر ندین نرم افزار ران نمیشه. بعد از این گزینه حالا به جهت اینکه ما داشبورد هایی که ایمپورت میکنیم داخل سرور حاوی داده هستن و داده ها باید در دیتابیس ذخیره بشن، ما دیتابیس رو روی سرورمون نصب کردیم. این یعنی داشبوردی که ما میخوایم آپلود بکنیم داده هاش دنبال خودش هستش و این داده ها لازمه که روی سرور ذخیره بشه.
البته در مواردی که داشبورد به دیتابیس های دیگر متصل هستش و دادهش رو از دیتابیس های دیگه میگیره، میتونیم اون دیتابیس رو در این قسمت، اون دیتابیس سرورهای مختلفی که به داشبورد ما متصل میشن، تو این قسمت به نرم افزار ریپورت سرور معرفی بکن. حالا چون ما SQL رو خود سرور نصب کردیم و به صورت لوکال هستش و قصد هم نداریم که به دیتابیس های دیگه متصل بشیم، داخل SQL سرور داخلی خودمون رو به نرم افزار ریپورت سرور معرفی میکنیم. برای این کار در منوی دیتابیس گزینه چنج دیتابیس رو فشار میدیم و روی گزینه Create a new report server database که گزینه پیش‌فرض هستش و بعد از اون کلید Next رو فشار میدیم و با توجه به اینکه ما یوزر پیش‌فرض ویندوزمون رو به SQL معرفی کردیم، نیازی به تغییراتی تو این صفحه نیستش و از اتنتیکیت کردن یوزر پیش‌فرض سیستممون استفاده میکنه و بعد با کلیک کردن روی گزینه Next از مرحله گذر میکنه. اینجا حالا نام دیتابیس همون هست، میتونه تغییر بکنه، میتونیم تغییر ندیم. حالا ما تغییر بهش نمیدیم و از این مرحله هم گذر میکنیم و همینطور مراحل مختلف دیگه را با فشار دادن کلید Next رد میکنیم. بعد از رد شدن مراحل شروع میکنه ارتباطات رو چک کردن و ران کردن اتصال ریپورت سرور با SQL سرور که این پروسه هم حالا یه مدت کوتاه تایم میبره. ما این تایم حالا فعلا صرف میکنیم که انجام بده. خب همونطور که مشاهده میکنین با ریزالت ساکسیس کلیه مواردی که باید چک میشد و انجام میشد رو انجام داد و همونطور که مشاهده میکنین کلیه موارد رو با موفقیت انجام داده. با فشار دادن کلید فینیش عملیات اتصال ما و راه اندازی ریپورت سرور ما به پایان میرسه. خب سوال اینجاست که حالا چطور ما باید به نرم افزار پاور بی آی ارتباط برقرار کنیم، به اون متصل بشیم و چطور اتنتیکیت میشه و احراز هویت برای کاربرانش داره. برای لوگین شدن ما حالا کافیه روی گوگل کرومی که روی سرور نصب کردیم وارد بشیم. با وارد کردن IP لوکال سیستم که IP 127.0.0.1 هستش و پورتی که به نرم افزار معرفی کردیم در قسمت وب سرویس URL ما پورت 8842 رو معرفی کردیم. IP 127.0.1 از کجا اومد؟ IP 127.0.1 تو لیست IP های مجاز ما هستش. IP لوکال هر سیستمی هستش و میتونیم با اون دسترسی داشته باشیم. حتی میتونیم با IP استاتیکی که به سیستممون اختصاص دادیم هم متصل بشیم. و من پورت رو میزنم و اینتر میکنم. همونطور که میبینین با خطای ناتفان مواجه شدیم. چرا این خطا پیش اومد؟ به خاطر اینکه ما هنوز پوشه ریپورت سرور رو دنبال URL مون اضافه نکردیم. در قسمت وب پورتال URL ما پوشه دایرکتوری رو به اسم ریپورت تعیین کردیم و باید اسم ریپورت رو دنبال آدرسمون اضافه بکنیم. بعد از این با فشار دادن کلید اینتر از ما یوزرنیم پسورد لوگین درخواست میشه. یوزرنیم پسورد ادمنستریتور همون یوزرنیم پسورد ادمنستریتور سیستم عاملتون هستش که باید اینجا وارد کنید. یوزرنیم ادمنستریتور و پسوردی که به اون اختصاص داره. با وارد کردن یوزرنیم و پسورد وارد قسمت مدیریت نرم افزار پاور بی آی ریپورت سرور میشیم. توی این قسمت امکاناتی مثل اضافه کردن پوشه و فایل های پاور بی آی،
همچنین آپلود کردن یک فایل پاور بی آی آماده و همچنین پابلیش کردن اون رو در اختیار داریم به علاوه قسمت مدیریت فولد. برای اینکه حالا فایلایی که آپلود میکنین روی سرور از شما یوزرنیم برای نمایش اون از شما یوزرنیم پسورد درخواست میشه، میتونین یک یوزرنیم پسوردی روی سرورتون تعیین بکنین که فقط دسترسی ویو یا دیدن رو داشته باشه و به امکانات دیگه سرور دسترسی نداشته باشه. برای این کار چیکار میکنیم؟ وارد قسمت منیج فولدر میشیم و همینجوری که مشاهده میکنین یوزرنیم پیش‌فرض سیستمتون ادمنستریتورز، یعنی گروه ادمنستریتورز اینجا دسترسی دارن. برای اضافه کردن یوزر جدید میتونیم با وارد شدن به قسمت اد گروپ اور یوزر، اینجا حالا نام یوزر میتونیم اضافه بکنیم یا نام گروپی که از قبل تعیین کرده باشه. حالا این یوزر و گروپ رو باید کجا تعریف بکنیم؟ در قسمت یوزر منیجمنت سیستم. برای وارد شدن به اون قسمت من حالا قبل از شروع اینا رو توضیح میدم که پیش زمینه را انجام داده باشیم و کارهای زیر ساختیمون کامل شده باشه و در نهایت فقط نیاز داشته باشیم که داشبوردمون رو آپلود و پابلیش کنیم. من با وارد شدن به منوی استارت و وارد شدن به قسمت سرور منیجر در پنجره باز شده که حالا پنل سرور منیجر ویندوز هستش، باید از طریق منوی تولز وارد گزینه کامپیوتر منیجمنت بشیم. در قسمت کامپیوتر منیجمنت همونطور که سمت چپ مشاهده میکنین یک گزینه داریم به اسم لوکال یوزر اند گروپس. من با دابل کلیک وارد میشم و اینجا هم میتونیم یوزر اضافه بکنیم به صورت تگ و هم میتونیم یوزرهایی که اضافه کردیم رو به صورت گروپ و دسته‌بندی تعیین بکنیم و اضافه کنیم. حالا گروپ های پیش‌فرض ویندوز هستش و قسمت هم یوزرهایی که روی سیستم وجود داره. ما صرفا نیاز داریم که یوزر ایجاد بکنیم. با کلیک راست کردن روی محوطه سفید این قسمت گزینه اد یوزر رو فشار. من یه یوزر اینجا ایجاد میکنم به عنوان مثال با یوزر ایمان و پسورد رو عدد 1، تکرارش هم عدد 1 رو انتخاب میکنم. توجه داشته باشین که این تیک اول رو باید بردارین، چون باید پس از لوگین از کاربر درخواست میکنه که پسورد رو عوض بکنه. ما برای اینکه نمیخوایم تغییر رخ بده این تیک رو برمیداریم و تیک پسورد never expire یعنی بدون تاریخ انقضا رو انتخاب میکنیم. برای گزینه create کلیک میکنیم. همونطور که میبینین الان من عدد 1 رو که دارم اختصاص میدم به پسورد ما گیر میده، میگه پسوردی که دارین انتخاب میکنین از لحاظ امنیتی قابل پذیرش نیست. حالا من برای مثال پسورد آیه بزرگ، آیه کوچیک و 1 2 3 4 5 6 که حاوی حرف و عدد باشه رو انتخاب میکنم. برای گزینه کرییت کلیک میکنم. خب همونطور که مشاهده میکنین یوزری که ما میخواستیم روی سرورمون ایجاد کردیم. کافیه من از این قسمت خارج بشم، از سرور منیجمنت هم خارج میشم و توی قسمت سکیوریتی که میخواستیم یوزر اضافه بکنیم اون یوزری که توی قسمت یوزرها اضافه کردم رو اینجا تایپ کنم و دسترسی فقط خواندن یا دیدن فولدرها رو بهش میدم. با فشار دادن کلید اوکی یوزر ایمان به دسترسی های سرور ما اضافه شد و این یوزر میتونه فقط داشبورد هایی که آپلود میکنیم رو ببینه و اجازه هیچ تغییری رو نخواهد داشت. توی سرور دیگه کاری نداریم و
برای آپلود کردن داشبورد من دیگه میتونم از قسمت مدیریت سرور خارج بشم و روی سیستم لوکال خودمون به سرور متصل بشیم. برای این کار من از سرور و ریموتی که زدم خارج میشم. با وارد شدن به بروزر سیستم خودم، تایپ کردن آی پی استاتیکی که به سرور اختصاص داده بودیم، معرفی پورت 8842 و دایرکتوری ریپورت، وارد کردن یوزرنیم پسورد سرور، وارد مدیریت پاور بی آی میشم. برای آپلود و پابلیش کردن داشبوردمون همونطور که گفتم باید توجه داشته باشیم که نسخه دسکتاپ و نسخه ریپورت سرور هر دو همخوانی داشته باشن. اگر همخوانی وجود داشته باشه، فایل خروجی داشبوردتون که حالا من اینجا توی آدرس ذخیره دارم رو میخوام داخل سامانه آپلود بکنم. برای این کار از کلید آپلود استفاده میکنیم و با وارد شدن به مسیر فایل داشبورد، حالا من توی حوزه تجاری پروژه گوشه فایل PBIX که خروجی داشبورد طراحی شدهمون هستش رو انتخاب میکنیم. بعد از انتخاب شروع میکنه به آپلود شدن این داشبوردمون بر روی سرور. حالا همونطور که مشاهده میکنین حجم فایل داشبوردی که من طراحی شده توسط ما 832 کیلوبایت هستش و طبیعتا تایم آپلود زیادی از ما نمیگیره، ولی بسته به سایز فایل داشبوردتون این زمان ممکنه طولانی بشه. حالا من فایل رو انتخاب میکنم و روی گزینه اوپن کلیک میکنم. الان داشبورد ما در حال آپلود شدن بر روی سرور هستش. خب همونطور که پیام کامپلیت آپلود رو مشاهده کردین، مشاهده میکنین که یه پوشه به یه فایل داشبورد پاور بی آی به اسم ایمان بر روی سرورمون ایجاد شد. با کلیک کردن روی اون هم مشاهده میکنیم که فایل داشبوردمون از طریق وب و به صورت آنلاین در حال لود شدن هستش. برای اینکه حالا با توجه به اینکه تایمی حالا طول میکشه با توجه به سرعت اینترنت من و ارتباط ریموتی که من با سرور دارم، ممکنه این تایم حالا یه مقداری طول بکشه. برای لود شدنش و حالا تا داشبورد باز بشه، در ادامه لازمه که ما آدرس داشبوردمون را در اختیار دیگران قرار بدیم. خب ببینید الان یوزرنیم پسورد از من درخواست شد. من اینجا هم میتونم یوزرنیم پسورد ایمان رو اضافه وارد بکنم، هم یوزر ایمانی که ساختیم، و هم میتونم یوزر ادمنستریتور رو بزنم. من یوزر ایمان با رمز آ بزرگ آ کوچیک 1 2 3 4 5 6 که ساخته بودم رو اینجا به نرم افزار میدم و همونطور که میبینین احراز هویت میشم و داشبورد برای من باز میشه.
دسترسی کامل به داشبورد ما داریم و حالا بستگی به تنظیماتی که برای داشبورد طراحی شده میتونیم از داده های اون به صورت آنلاین استفاده بکنیم و داده های اون رو به صورت آنلاین مشاهده بکنیم. خب حالا لازم هستش که ما این داشبوردی که آپلود کردیم رو به دیگرون یا به از طریق بستر اینترنت به اشتراک بگذاریم. برای این کار ابتدا لازمه که URLی که برای این آدرس طراحی شده رو ما کپی کنیم. خب حالا همینطور که میبینین IP که من به سرور اختصاص دادم IP لوکال هستش و IP اینترنتی نیستش. در اینجا لازم هستش که از طریق کانفیگ روتر یا حالا فایروالی که توی شبکه موجود داریم یک IP استاتیک یا یک پورت رو به سرور خودمون اختصاص بدیم و حالا این مراحل رو من با وارد شدن به روتر یکی از مرکزی که سرور در اون قرار داره وارد میشم و با هم طی میکنم. خب برای به اشتراک گذاری داشبورد و سرورمون اشتراک گذاری سرورمون و داشبوردمون بر روی بستر اینترنت من وارد روتر شدم. برای این کار وارد قسمت IP گزینه فایروال و از طریق تب نت ما IP استاتیکمون رو با استفاده با یه پورت خاصی اختصاص میدیم به سرور. IP استاتیکی که موجود دارین رو باید توی قسمت دیستینیشن ادرس وارد بکنین. در قسمت پروتکل TCP و پورت درخواست شده ما از سرور رو 8042 قرار دادیم. اینجا میتونیم یه پورت دیگه ای توی فایروال و روتر تعیین کنیم، مثلا پورت 4242 و در تب اکشن از طریق انتخاب گزینه دیستینیشن نت IP سرور رو که 22.22.12 بود ما به روتر و پورت 8842 فوروارد میکنیم. پس به این ترتیب ما به روتر این دستور رو میدیم که پورت 4242 روی IP استاتیک رو به پورت 8842 روی IP لوکال خودمون منتقل بکنه. با فشردن کلید اوکی این عملیات ما به پایان میرسه. من از روتر خارج میشم که چک بکنیم که چگونه روی بستر اینترنت این سرور ما به اشتراک گذاشته شده. خب من از تنظیمات روتر خارج شدم و ارتباط خودم با سرور رو هم قطع میکنم و من دیگه از طریق IP داخلی به سرور دسترسی نخواهم داشت. یعنی همینطور که مشاهده میکنین من اگر IP 22.12 رو حالا با پورت دایرکتوری بزنم دسترسی به این IP نداره. برای این کار باید چی کار بکنم؟ باید اینجا IP استاتیک و پورتی که داخل روتر تعیین کردیم رو داخل براوزر بزنم. من در یک تب جدید IP استاتیک رو وارد میکنم 136 155 135 پورت 4242 که معرفی کردیم و پوشه دایرکتوری رو وارد میکنم. با اینتر کردن از من یوزرنیم و پسورد رو درخواست میکنم.
اینجا میتونم از یوزرنیم پسورد که وارد کردیم به عنوان مهمان و قابلیت فقط رویت رو داره استفاده بکنیم و پسورد آ بزرگ، آی کوچک و 1 2 3 4 5 6 رو وارد میکنیم. همونطور که مشاهده میکنین من هیچ گونه دسترسی به سرور ندارم و صرفا دارم از بستر اینترنت به سرور پاور بی آی متصل میشم و میتونم داشبوردهایی که به اشتراک گذاشته شده رو مشاهده کنم. حالا من برای داشبورد ایمان رو باز میکنم و همینطور که URLی که دارین این قسمت مشاهده میکنین داخل یک صفحه و با نمایش ابزارها باز میشه. برای اینکه به صورت فول اسکرین باز کنیم میتونیم این سری فیلترها رو ازش برداریم. میتونیم با اضافه کردن علامت سوال RS دو نقطه مساوی true با اضافه کردن این عبارت به ادامه آدرس URLمون میتونیم داشبورد را بدون متعلقات و در یک صفحه فول اسکرین مشاهده کنیم. حالا من دوباره پسورد ایمان و یوزرنیم ایمان و پسورد اون رو وارد میکنم، اینتر میکنم و همونطور که مشاهده میکنین داشبورد از طریق بستر اینترنت و به صورت آنلاین در دسترس من هستش و من میتونم با کلی امکانات این داشبورد کار بکنم و همونطور که مشاهده میکنین با حالا امکاناتی که این داشبورد در اختیار ما قرار میده میتونیم اون موارد اشتراک گذاری شده رو مشاهده بکنیم و از اطلاعات اون استفاده بکنیم. خب خیلی ممنون که تا اینجا با من همراه بودین. خدایا رو نگهدارتون.